وقتی اره برقی به شدت به سمتم برگشت تازه فهمیدم که چقدر به یه حادثه جدی نزدیک شده بودم. عجیب این بود که چند لحظه قبلش فکر میکردم کنترلش کاملا دست خودمه. روزای اول حضورم توی مزرعه بود و اگه یادتون باشه انبار رو به من نشون داده بودن با یه عالمه وسایل و تجهیزات باغبونی و کشاورزی از جمله اره برقی. من قرار بود با اره برقی کار کنم و شاخه های خشک رو قطع کنم. اون روز صبح راجر اومد و به من یاد داد که چجوری با اره برقی کار کنم، چجوری روشنش کنم و خودش یه شاخه رو برید و طرز قرار دست گرفتن اون اره برقی رو به من یاد داد. من اره برقی رو گرفتم و روشنش کردم. سنگین بود، صدای بلندی داشت و وقتی که میخواستم شاخه ها رو ببرم لرزش داشت و اون لرزشش باعث میشد که دستا و شونه های من همون لرزش رو حس کنه. به نظر میرسید کار سنگینی باشه، اما من از کار سنگین نمیترسیدم. همیشه دوست داشتم که چالش داشته باشم و اون چالش رو حلش کنم، یاد بگیرم و خیالم راحت بود. خب فکر میکردم همه اون چیزایی رو که باید بدونم و راجر به من گفته، پس بنابراین شروع کردم با اره برقی کار کردن. اولین شاخه‌ای رو که قطع کردم ترسام فرو ریخت و هی شاخه های بیشتری رو که میزدم اعتماد به نفسم بیشتر میشد و فکر میکردم که الان یاد گرفتم و مسلط هستم بر این اره. اما دقیقاً اشتباه من همین بود. یادم یکی از شاخه هایی که قرار بود قطع بشه از داخل فنس عبور کرده بود. من باید خیلی مراقب بودم که فنس رو هم قطع نکنم. شاخه خیلی شاخه ضخیمی نبود، اما به دلیل اینکه وارد فنس شده بود من پیش خودم حس کردم که اگر از یه قسمت اره استفاده کنم که برخورد کمتری رو داشته باشه، سطح تماسش کمتر باشه، احتمال این که به فنس آسیب بزنم خیلی کمه. پس چیکار کردم؟ اومدم از لبه، از انتهای اره برقی، از این لبه استفاده کردم. همین که این لبه رو به چوب نزدیک کردم، اره با سرعت زیاد برگشت به سمت من. به قول خودمون یه لگد محکم به من زد، برگشت به سمت من و من پرت شدم عقب با اره. اون لحظه خیلی لحظه بدی بود، خیلی ترسیده بودم. یعنی یه لحظه فکر کردم که ممکن بود که دست من، پای من یا حتی یه قسمتی از بدن من آسیب ببینه و قطع بشه و چقدر من به حادثه نزدیک بودم. از اون به بعد دیگه حس راحتی با اره نداشتم. در نتیجه اره رو گذاشتم کنار و تصمیم گرفتم که از یه وسیله دیگه به جای اره استفاده کنم. رفتم انبار و یه اره دستی برداشتم، چون فکر میکردم سطح ایمنی اره دستی خیلی بالاتره و من حداقل دیگه خطر قطع شدن دست و پامو ندارم. اما یه نکته خیلی مهم اینجا وجود داشت و اون درختای خیلی محکم، کنم اسم درختاش مسکویت یه همچین چیزی بود، خیلی چوبای محکمی بود. یعنی فکر کن با اره برقی اونا رو به سختی میشد برید. حالا دیگه تا چه برسه با اینکه بخوای با اره دستی این کار رو انجام بدی. من احساس میکردم که خب الان دارم از خودم حفاظت میکنم و دارم از اره دستی استفاده میکنم، اما داشتم در واقع پدر خودم رو در می آوردم. کار خیلی کند پیش میرفت و بدن من خیلی خسته میشد. واقعا امکان این که من با اره دستی ادامه بدم نبود. پیش خودم فکر کردم که 2 تا راه حل که من بیشتر ندارم. یا باید از خیر این کار بگذرم و بگم من نمیتونم این کار رو انجام بدم، یا باید ایمن رفتار کنم. باید یاد بگیرم چجوری با اره برقی رفتار کنم، چجوری دوست بشم باهاش و چجوری بتونیم با هم دیگه کار کنیم. راه دوم رو انتخاب کردم. این بار وقتی اره رو دست گرفته بودم دیگه فکر نمی کردم که همه چیز دست منه.
آرومتر کار میکردم، وضعیت تیغه رو دائم بررسی میکردم و با فاصله و احتیاط بیشتری شاخه ها رو قطع میکردم. اولین شاخه‌ای که دوباره افتاد برای من فقط یه شاخه نبود، نشونه این بود که بر ترسم غلبه کردم. بعدها اونقدر با اره برقی کار کردم که حتی زنجیر اره برقی رو هم خودم تعویض میکردم، اما هیچ وقت اون اولین ضربه رو که ازش خورده بودم رو فراموش نکردم. گاهی شجاعت یعنی خطر رو بشناسی، بترسی و کنار بکشی و وقتی دوباره آماده بودی و مهارتت بیشتر شده بود دوباره برگردی.